دراپ راکی رابیت 3 گزینه به بخش نبرد راکی رابیت اضافه شده که فعلا فقط یک گزینه در دسترس ما هستش. اون دوتا گزینه بعدی داخل آپدیت های دیگه شاید فعال بشه. فقط قبل از این که بریم آموزشش رو ببینیم، برای ورود به این بخش نیاز به یک پاس دارید. پاس رو من زیر ویدیو قرار دادم، میتونید کپیش کنید و بیاین داخل بخش نبرد و به جای این سه گزینه یک بخش رو میاره با یک کد. اون کد یا پاس رو داخل کادر وارد کنید و بعد اعتبار سنجی رو بزنید. موقعی که اعتبار سنجی رو زدید میارتتون داخل این بخش و با این سه گزینه. موقعی که اومدید که این بخش و این سه گزینه اول رو روش کلیک کنید، میارتتون داخل یک بخشی به نام نبردها. داخل بخش نبردها که 3 گزینه وجود داره. گزینه اول آرنا، گزینه دوم قلعه و گزینه سوم معاصره. که گزینه اول میگه از 100K تا 1M میتونید اونجا شرط بندی یا سرمایه گذاری کنید و گزینه دوم به نام قلعه میگه از 1M تا 5M یا همون 1 میلیون تا 5 میلیون سکه رو میتونید سرمایه گذاری کنید یا شرط بندی. و گزینه سوم به نام محاصره که میگه از 5 میلیون تا 10 میلیون سکه میتونید نبرد یا سرمایه گذاری کنید اونجا. و روی تاریخ برکتی یک کمکی که بیاین پایین تر یک گزینه هست به نام تاریخچه نبردهای من. روش که کلیک کنید میارتون داخل یک صفحه که هر چی نبرد انجام داده باشین، چه برده باشین چه باخته باشین و اینجا براتون به نمایش میذاره. الان روی گزینه اول یعنی از 100K تا 1M کلیک میکنم. بعد اینجا که اومدیم چند تا گزینه برامون میاره، مثلا آصف 2 آصف 1. این بعد بگردین و اون بخشی که براتون جا هست رو پیدا کنید. مثلا کلن 30 تا بازیکن جا داره که اینجا الان 30 تاش پر. بعد بگردین و اون بخشی که جا داره رو پیدا کنید. اینجا الان 30 تاش پره، ولی حالا بریم برای توضیحات. مثلا اینجا الان تهش 1 میلیون بود. 1 میلیون سکه راکی رابیت میتونین اینجا سرمایه گذاری کنید یا شرط بندی. چرا میگم شرط بندی؟ به خاطر اینکه اگر این 1 میلیونی که شما گذاشتین مثلا اینجا یه رنگ کنار اسمتون نمایش میده که رنگ هر نفر با رنگ نفر بعدی فرق میکنه. رنگ شما اگر قرمز بود رنگتون رو اینجا باید بگردین و پیدا کنید و ببینید شانستون چقدره. شانستون هم کنار اسمتون میزنه. مثلا شانس شما اگر 1 میلیون اینجا سرمایه گذاری کرده باشین، شانسشون الان 3% تو برد. و این رنگ ها رو هم رنگ خودتون رو باید بگردین پیدا کنید. برای این میگم شرط بندی، چون وقتی تایمر اینجا به پایان برسه، مثلا شما 1 میلیون که سرمایه گذاری کرده باشین، تایمر اینجا که به پایان برسه این گردون شروع به چرخش میکنه و روی رنگ یک نفر و یک فرد میفته. حالا اون فرد اگر شما باشین، شما 1 میلیونی که گذاشتین سود میکنه و 25 میلیون میبرید. ولی اون فرد اگر شما نباشین، مثلا به یک فرد دیگه بیفته، اون فرد 20 میلیون رو میبره و 1 میلیون شما هم میسوزه، از سکه های شما کسر میشه. و بعد اگر مثلا میخواین دوباره چرخانی کنید